خویشاوندی سببی یعنی قداگی میان خاندان پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با ابوبکر صدیق. نمونه اول خود پیامبر صلی الله علیه و سلم که قبل از هجرت با عایشه دختر ابوبکر صدیق ازدواج کردند. نمونه دوم حسن سبت یا حسن که نوسه پیامبر صلی الله علیه و سلم و پسر علی هست با حفصه دختر عبدالرحمن ابن ابوبکر صدیق یعنی نبیره پسری ابوبکر صدیق خاندار شدند. نمونه سوم ما باشد اسحاق که نبیره جعفر برادر حضرت علی هست با حکیم نبیره های حضرت ابوبکر ازدواج کرده است. نمونه چهارم ما باشد امام محمد باقر که نبیره امام حسین هستند و پدر امام جعفر صادق هستند با فروه دختر قاسم ابن محمد ابن ابوبکر صدیق یعنی ابیره علی با ابیره ابوبکر خاندار شده است. و نمونه پنجم ما موسی هست که از نوسه های امام حسن رضی الله عنه هستند که با نوسه های ابوبکر صدیق به نام سلمه ازدواج کرده است. نمونه اخیری ما در این نقشه این اسحاق از نوسه های حسین شهید که با کلثوم دختر اسماعیل ابن عبدالرحمن ابن قاسم ابن محمد ابن ابوبکر صدیق ازدواج میکند. همان طوره که در شجره میبینه در ازدواج های ششگانه بالا همه مردان از اهل بیت و زنان از خاندان صدیق هستند. این نکته بیانگری رابطه صمیمی آنان است